سلام علیکم. صبح خیر. خوبی؟ بفرم. بابا چیه؟ چی؟ ها؟ آروین چیه؟ سلام علیکم. آقای سلام. آقا ببخشید بفرمایید. من یه امکانش هست یه صحبت با خودت و یه صحبت هم با بیننده خواستم انجام بدم. اگه راضی باشی صحبت انجام بدم. راحت باش. ما واقعا اول از شما معذرت خواهی میکنم که دیروز گفتم واسه ضبط ویدیو اینجا نیام. واقعا دست و غرضی نداشتم، فقط فاطمه رو که از بیمارستان آوردیم یه ذره حال روحی و جسمیش خوب نبوده و من نخواستم که ویدیویی ضبط بشه. عیبی نداره، مشکلی نداره. مشگیری و زاره بود و ناراحتی و اینا، گفتم ویدیو ضبط نشه، هم بالاخره بیننده بیشتر ناراحت می شدن، حال روی اون رو مثلا می دیدن، ویدیو ضبط نمی شد بهتر بود. من اینجوری می دونستم. واقعا از شما و بیننده ها معذرت خواهی میکنم، چون میدونم خیلی ها منتظر بودن که ویدیوی جدیدی شما تو کانال بذارید. اون ساعت بیدار موندن ولی متاسفانه ویدیوی تو کانال نبود. واقعا من معذرت خواهی میکنم. فاطمه بعد از اینکه از بیمارستان آزاد شد خیلی حالش بد بود و واقعا از همسایه هم خیلی ممنونم، اومدن و یه ذره دلداریش دادن. الان خدا رو شکر کمی بهتر شده. همه‌اش خودشون مقصر میدونه که قلب بچه سوم تشکیل نشد، خودش مقصره، در صورتی که هیچ کدوم از ما مقصر نیستیم. حتما خدا اینا رو دوست داشت تو سن کمشون یه بچه دیگه نیاد که اینا بیشتر اذیت بشن. یه قسمت بود اینجوری بشه، ما وقت بیشتری واسه نگهداری از اینا داشته باشیم. هیچی، فقط خواستم همین یه معذرت‌خواهی انجام بدم. انشاءالله که ما رو ببخشید و بلند. خیلی ممنون. بابا این عروسک چی؟ الان باید خانومت اینجا نیست؟ آره تو اتاقه. اصلا دیروز سالا من زیاد نتونستم باید صحبت کنم. یه ساعت قبلم رفتم گفت بذار ذره استراحت کنم بعد میام، خودم میام. بابا چیه؟ الان اجازه است برم داخل تا؟ راحت باشید دیگه. فاطمه فاطمه بذار راحت باشه بعد خودش میاد. بابا تو چی برداری می‌بینی به دهنی؟ چی برداری؟ چه؟ می‌بینی؟ بابا بابا من نکن بابا نکن. جون از اون تاشی درست کنید. لطفاً اتم دهنی. بله؟ هیچی هم نیست ای. گوش که بابا تو گوش کن. خدا
جا داره اینجا هم از خانم سلیمانی تشکر کنم. واقعا تو این 2 روز با تماس و اینا روی حال فاطمه شده و منم ازش خواهش کردم که تمام تلاش خودش رو بکنه واسه آوید، ببینید زاید میتونه شیر خوش پیدا کنه یا نه. خوشبختانه تونسته 2 تا شیر پیدا کنه و با اومده تو سمینار و داده دست یه ماشین. انشالله توی 1 ساعت 2 ساعت تا آینده به دست ما میرسه. واقعا خیلی اذیت شده تا تونست. شیر خشکش تموم شد؟ آره یه ذره موندهش. من نتونستم که دیگه فاطمه رو تنها بذارم و واسه شیر خوش برم شهر خود یا اصفهان. یه ازش خواهش کردم و اینا، خودش پیگیر شد تا خدا رو شد تونست 1 2 تا پیدا کنه. سلیمانی هم بالاخره مشکلات خودشو داشت. تو این چند روزم صاحبخونه از خونه بیرونش کرد و خونه جدیدی اجاره کرده با اون جاده مستقر شده. جونم بابا. یا بابا آروم بیا، آروم بیا. من یه بار دیگه شیر خوش درست کنم دیگه تمومه. ولی تا موقع خدا رو شکر به دستمون میرسن. بابا چی خیلی؟ ای مال چی؟ ای مال چی؟ ها؟ نه مال داداشی، برون داداش؟ نه شوخی کردم. زون کو. بابا نازه ناز که نازه. بابا انا سرده خوب بیتا بریم رو آروین بیا زناسی تنشیر درست کن. بیا این 2 روزم بچه ها همون نکردم کلا نستش موهای آروین رو ببین هر کدومش یه طرف رفت. بیا عزیز از سعی کنید بیشتر غذا بهشون بدین. غذا انشاءالله الان براشون درست کنم، چون ما هر روز غذا درست میکنم باید اضافه شد دور بریزم به خاطر اینکه یه ذره غذای سالم بخورن یه مجبورم دور بریزم. انشاءالله یه غذای تازه براشون درست. نه بیا بابا آروین عزیزم بیا بریم تشریف بریم. بیا جونم. آخه با ناراحتی چیزی درست میشه.
تشکیل نشدن وقت دست من و شما نبوده. من و شما مقصر نیستیم. باشه. بچه ها ببین 2-3 روز همون نکردن. خیلی کثیف شدن. یه غذای درست حسابی امروز بهشون بدیم بخورن. به اندازه درست کنید چه نخواد دور بریزه. چند روز ازتی هم رغبت کن. میخوام رانه رفیقم تا چند روز میتونن رو بست. یعنی چه نمیتونم بست؟ ببین منم ناراحتم از این موضوع، منم ناراحتم، ولی اینجوری نمیشه که شما بخوای بچه ها را ما را تنها بذاری و بری که ببینی حال روی خودت خوب میشه یا نه. ما رو هم درک کن. بالاخره یه مشکلی هست که باید با هم حلش کنیم. بره در کنار هم بودن به نظر من بهتر فراموشش میکنیم. این کار شما دیشبم گفتی من یه چند روزی نباشم ببینم چطور میشه. بهت گفتم این کار خیلی هم اشتباهه. شاید طرز فکر شما اینجوری باشه که آره من برم حالم بهتر میشه، نه اونجوری بدتر هم میشه. این کار به سلام نیست. یه لقمه نون توی یخچال آماده کن بخور. به قصد سردرد یه چیزی بخور، یه ذره استراحت کن، دوباره حالت بهتر میشه.
راحتش من زنگ میزنم رفیقتو میگم بیاد اینجا پیشه، ولی اینکه شما بخوای بری اونجا نه. بالاخره این بچه ها نیاز به مادر دارن. به گذشته فکر نکن که آره من میتونستم ازشون نگهداری کنم. الان یه ذره بزرگتر شدن، نمیتونم که یه جا بذارمشون همونجا بمونن. بالاخره حرکت میکنن، خدای نکرده یه آبگوشی یه چیزی جایی باشه خیلی خطرناک. رو یه ذره با بچه ها بازی کن، یه ذره بغلشون کن. بابا جون ببین چقدر خوشحالن الان. بابا میداره؟ بذار پوش بگیرم یا نه؟ بذار پوش بگیرم نکنم؟ کاری کنم. نداره همین یه دونه عویز بسه. اضافه اومد دوباره باید بریزی. فاطمه ببین میتونی یه ذره آب و چیز آماده کنی ناری همون کنی. چند روز الان اینا همون نکردن کلا عرق گرفتن و بو گرفتن. بابا خیلی کنی بابا آفرین آفرین پسرم. آب مزاج آب
خدكي بابا بابا كاتا ده ده بلا بلا بابا سيخي بيتا غزاتا مرة بابو احنا بيه بابا جونا لا هلا اوكي لما اخي تجسفوا بيجي مثلا من اليد مشخص فروا بينا فر باي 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 مش مش موضوع هنا بيوصي شو جونا بابا بابا بيت موز بالكبي أول بي الزبي بتاعي بيها خد بيش بدي بشي أرسنال بيبي عزيزم بيه خو بيه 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 نبيه مزبيه لا ها من داخل السنة مخزن بيوضع باش مزبران موزي خلي أخذ دامي دولا بعد سارا همو میکنی حتما لباس جمع بپوشی.
آره دیدی مجبوری بودم. چون هوا خیلی داره سرد. بابا بابا آبی نیستی کاری آبی نه برو برو چه سیفچیه؟ هی تشتی چیه؟ دیوان ما چیه؟ ما چیه؟ جون قدر أخونا ما نساش ليس خیلی دست یاد کنم اینطوری اینجا بس آوین اول همون کنی آقا من میگم من نمیتونم از صافین بگیرم همون کنید. از راحتی تو عذرخواهی میکنم.
صوت ماما جون چه خبر ممکنه؟ اول آبینه بیا آبینه بیا ها؟ بابا تبي عزیزم بیا تبي ایران بیا تبي ایران تبي بس خیر ای لباس دارم؟ بیا تمام لباسش دارم بیا عزیزم ازش من آماده ایدیم بریزم توی ظرف سرد بشه بقیشون فاطمه غذاشون آماده میریزم داخل این بشقاب لباسا آروین هم چه کن داشت رو تامو سششون نکته ماما انا خیلی دارم شما صورت داره دیدم نه اینجا توی ماما اینجا دیده اینجا میدهشی داره دیدم ماما داره دیدم پاتر ازو چی بیرویده؟ Martini doktor. Benim tadı var. Ne hayvan? Hadi sağ ol. Hadi. Hadi şurası. بابا این دروردی نیما ددهیه بابا Mama şiir. خب بتمام بابا بیو یکی در استاد نشانی بابا خب همون متکنم هم Meyve şeyi de kullanabilirim. بابا چون Selam kameramanı. تو یه دستری زم کن شد Selam. جانم بابا
خیس خیس خیس. بابا شروع ته آبی داخلیش. شروع ته آبی بسی. بابا عزیزم غذا بریش بستششون نتیه بیا بریش بیا خوب اما دست نکن دهنه شما هم میتونی به آوینا بعد یه ذره غذا بده الان بین همه رو رک بیرون بعد یه ذره غذا بهش بده تا من برم ترمینال ببینم این آقا احتمالا دیگه رسیده باشه نزدیکه من برم اونجا هم دیگه رسیده ترمینال بابا همه رو بزن برای این شیر خوشکار رو تحویل بگیرم اسپانیولی من کام نفسم میاد. Osman dokuno. Osman kağısı. Aman canım. بابا پنونه غذا بخیرته زدن من کمامو پایید چه کاری؟ امروز نهار نمیخواد چیزی درست کنیم خودم چیزی میگیرم میارم بابا بابا چی خیلی بیارم بابا چی بیارم خمر داخل شهر چی بیارم جون خمر شیر خوشکی بیارم جون بای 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 بابا بای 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 نه بابا پیش غذا بیارم بای بای دست کمری بای بای بابا بای بای آبینه بای هر چیزی لازم داشتید نام بگید بیا مامان بیا آبینو آبینو بیا درد دارم بیا مامان ما دنده درامه خورمونش برن دنده دورم درامه نه دامه جسوی ما